دانیارجان نام جوان 22 ساله از تاجیکستان که دانشجوی کالج طبی شهر توپولسک ولایت تیومن روسیه بوده است به دام فریب قلابان افتاده به خاطر برگردانیدن قریب 2 میلیون روبل پولهای اصل دست داده‌اش روز 15 مارس سال 2024 در جریان روز اول آوازدهی در انتخابات پرزیدنتی روسیه در یک قطعه انتخاباتی در شهر توپولسک پترد را کفانده است. در این باره تلگرام کانالی به مقامات قدرتی روسیه نزدیک بازا با تکیه به منابع خود در مقامات خبر داد. بنا به اطلاع منابع بازا روز 15 مارس به دانیارجان شخصان ناشناس زنگ زده خود را کارمندان مقامات حفظ حقوق معرفی کردند. بنا به اطلاع منابع بازا روز 15 مارس به دانیارجان شخصان ناشناس زنگ زده خود را کارمندان مقامات حفظ حقوق معرفی کردند. این قلابان با راه فریب به باوری دانشجوی تاجیک در آمده او را متقاعد ساختند که حساب‌های بانکیش تحت خطر قرار دارند. به همین وسیله آنها دانیارجان را مایل کردند که از بانک‌ها قرض بگیرد و به حساب‌های گفته آنها بفرستد. دانیارجان به این قلابان باور کرده به حساب‌های نشان داده آنها مبلغ خیلی بزرگ 1,880,000 روبل برابر 20,000 دلار آمریکایی انتقال داده است. بعد این قلابان به دانشجو فهماندند که او میتواند پولهایش را پس بگیرد ولی برای این باید در یک قطعه آوازدهی پترد را بترکاند. دانیارجان فریفته شده به این وعده قلابان هم باور کرده به مغازه فروش پراتکنیک رفته است و یک پترد خریده با خود به قطعه آوازدهی واقع در بنای گیمنازیا به نام لیتسمن شهر توپولسک رفته است. در طول آوازدهی دانیارجان پترد را کفاندنی شده است ولی اون در دستش ترکیده است و جوان از نوعه پنجه دست چپ و پیشونیش جراحت برداشته است. بعد ترکاندن پترد دانیارجان را دستگیر کردند. به جوان تاجیک بر اساس ماده 141 کودکس جنایتی روسیه برای مانع شدن به رفت آوازدهی در انتخابات همچون جزا جریمه هنگفت یا کارهای اصلاحی یا تا 6 ماه حبس و یا تا 5 سال زندان تهدید میکنند. خاطررسان میکنیم که از 15 تا 17 مارس سال 2024 در روسیه آوازدهی در انتخابات پرزیدنتی جریان دارد. پرزیدنت کنونی روسیه ولادیمیر پوتین که سال 2000 اینک 24 سال باز رهبری روسیه را در دست دارد بار پنجم نامزدیش را پیشبری کرده است و در صورت پیروزیش که همگان پیروزی پوتین را یک امر یقین میشمارند زمان ریاستش را برای با 6 سال دیگر تمدید میکند. به این دلیل رئیس شورای اروپا شارل میشل علیه روز 15 مارس پوتین را با پیروزی مطلق تبریک کرد. در غرب پوتین را به آن ابدار میکنند که طی سالهای اوکراینیش در روسیه یک رژیم خودکامه را بنیاد کرده مخالفین خود را از صحنه راند و حتی نابود کرد و به بالای این به جنگ ضد اوکراین روسیه را در انزوای شدید و تحت تحریمات سنگین کشورهای غرب قرار داده است.